متاسفانه 28 فوتی و 23 مصدوم داشت، جمع 51 نفر. اتوبوس هاوی زائران اربعین حسینی از مبدأ پاکستان به طرف کشور عراق بود که در منطقه دهشیر شهرستان کف استانی است. متاسفانه به علت عدم کنترل راننده، عدم آشنایی با جاده، سرعت زیاد و نقص فنی منحرف شده به این حادثه رخ داد. متاسفانه 28 فوتی و 23 مصدوم داشت، جمع 51 نفر. اتوبوس هاوی زائران اربعین حسینی از مبدأ پاکستان به طرف کشور عراق بود که در منطقه دهشیر شهرستان کف استانی است. متاسفانه به علت عدم کنترل راننده، عدم آشنایی با جاده، سرعت زیاد و نقص فنی منحرف شده به این حادثه رخ داد.